این ویدیو یکی از بهترین ویدیوهای سال 2025 ما خواهد بود که اگر نشنوی خیلی ضرر خواهد کردی، چون اینجا نکات را بر تو گفتیم، هم آموزشی است و هم بر تو پول ساز است. آیا میتونیم بیت کوین بالاتر از 100,000 یعنی $120,000 آمریکایی ببینیم؟ آیا 150,000 ببینیم؟ یا اینکه میریم به طرف 40,000 یا 20,000 میریم دوباره؟ امروز میخوایم در مورد این صحبت کنیم، تحلیل تکنیکالش در نظر میگیریم، موجودیت بیت کوین داخل صرافی ها را در نظر میگیریم و دانه های بیت کوین چقدر کم شده و چرا اینقدر فعلا جالب شده برای کسایی که در امریکا هستند. امروز را مکمل در موردش صحبت میکنیم. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. امروز در مورد از این صحبت میکنیم که آیا ETF هایی که داخل امریکا هستن اینا به خرید بیت کوین خود ادامه دادن؟ سوالات شاید در ذهن شما باشه که چرا زمانی که بلک راک مثلا اینجا 500 میلیون دلار میخره قیمت نمیره بالا، قیمت پایین میره؟ چرا زمانی که فیدلیتی 370 میلیون مثلا میخره یا ETF ها میرن خرید میزنن ولی قیمت بالا نمیره؟ چرا؟ آیا دروغ میگن یا آیا کدام پرده پشت سر است؟ امروز این حقیقت ها را میخوایم برای شما بگم و در چند روز گذشته چقدر اینا بیت کوین سودا کردن و چقدر خریدن و همچنین چقدر ایتریوم خرید و فروش کردن و این هم مربوط به ETF های بازار است. حتما ویدیو را لایک کو و شیر بکو با دوستایت، سیف بکو اگر فعلا وقت نداری و یک کامنت زیبام بنویس. سابسکرایب تا نرو. بریم ببینیم که بازار چگونه است و چی کارهای داخل بازار شده. اولتر از همه میخوایم براتون بگم که سایت بیت کوین ETF فلو است، یعنی تمام دانه‌ای که اینجا میبینین به اساس میلیون دلار است، یعنی لک نیست. و اینجا که میبینین 79 مثلا 79.4 میلیون دلار خرید شده که خیلی IBT کی است؟ بلک راک است. اوکی، IBT، بلک راک، فیدلیتی، بیت وایس، ARK و دیگه‌اش خورتر شده میره. در ماه دسامبر چقدر خرید و فروش شده؟ اگر ماه دسامبر را ببینیم زیادتر فروش بوده، البته از 23 حساب بکنیم، از اون قبل ترش فعلا داداش پیش من نیست ولی من دیده بودم خرید داشتم. و اینجا ببینیم شروع میشه ماه ژانویه 2025 سال، روز اول خرید نکردن چون همونجا رخصتی بودن، کاملا درست. 2 ژانویه 332 میلیون دلار سودا کردن. دوباره 253 میلیون خرید، روز سوم ژانویه، روز ششم 209 میلیون، روز هفتم 596 میلیون دلار بیت کوین خریده. اگر اوریجش ببینیم خریداش بالاتر از فروشش بوده و اینجا فروخته. 9 ژانویه چیز کار انجام نداده که اصلا دیتا نداریم. 10 ژانویه 183 میلیون دلار سودا کرده. با دولت آمریکایی که اینجا شروع کردن با سودا کردن. دولت آمریکا سودا کرد و اینجا هم اینا خریدم شروع کردن و همچنین با دولت هم سودا کردن. حالا بریم چارت ایتریوم رو ببینیم که ایتریوم چی هست. بزرگترین ETF را که داره فعلا بلک راک داره و از تاریخ 23 دسامبر 2024 که خرید زده 28 میلیون، 43 میلیون، 89 میلیون، اینجا 00 هیچ چیز خرید نزده و هیچ فروش از ایتریوم نداشته. از بیت کوین داشته ولی از ایتریوم هیچ فروش نداشته، یعنی که بالای ایتریوم زیادتر بولش است و هیچ اسید ایتریوم خود سودا نکرد. برعکس اینجا فیدلیتی سودا کرده 147 میلیون، 67 میلیون، 65 میلیون سودا کرده ولی بلک راک سودا نکرده. همیشه وقت چشم من بالای بلک راک است. بریم دانه‌های بیت کوین داخل صرافی ها ببینیم که داخل صرافی ها چی موضوع است. در هر ویدیویی که شما می‌بینید من در مورد این صحبت کردم. میرم چند روز پیش بود 2.21 میلیون و فعلا آمد 2.19 میلیون. یعنی 2.19 میلیون بیت کوین داخل صرافی ها وجود داره برای خرید و فروش. و این دانه ها مثلا من اگر بیت کوین بخرم و داخل صرافی بایننس نگهداری بکنم، من یک مقدار از 2.19 میلیون دارم پیش خود. این تمام ازی برای فروش نیست یا برای خرید نیست. اسطای مردم که داخل صرافی ها نگهداری میکنن همچنان داخل از این چارت نشان میده، یعنی که بیت کوین کم داریم برای خرید و فروش. هر قدر دانه های یک چیز پایین بیاد به ما اندازه ما قیمت بلند میبریم و ما مردم هستیم که طمع میکنیم. انسان ها طمع، ترس. زمان میرن میخرن که بازار سبز باشه، زمان میرن میفروشن که بازار سرخ باشه، چون ترس و طمع در شأن ما است. از خوردی و از نمیفهم ازمو وقتی که تولد شدیم ما در ترس و طمع بزرگ شدیم. هیچ کسی برای ما در مورد زیاد صحبت نکرده ولی سرمایه گذاری وقتی میکنی متوجه میشه که هر بار نقص میکنی. چرا؟ به خاطر کار میکنی که باید نکنی، باید سرچپش کار بکنی. و بریم ایندیکاتورهای دیگه رو ببینیم. حالا اینجا اگر ببینیم کوین بیس فعلا نمبر اول است. اول بایننس بود. از بایننس دانه‌های بیت کوین کم شده و زیادتر آمده داخل کوین بیس. چرا؟ به خاطر کوین بیس، به خاطر که ETF هایی که فعلا هست تمامش از کوین بیس خرید و فروش میکنه و دانه برای عزیز روان میشه. از خود دانه های بلند است. 24 ساعت گذشته این قدر بیت کوین داخل شده و در 30 روز گذشته این قدر خارج شده که میریم توتال میبینیم از تمامش که در 24 ساعت گذشته 828 دانه بیت کوین که چیزی نیست. اینجا 7 روز گذشته 15000 دانه بیت کوین برآمده. 30 روز گذشته 705000 دانه بیت کوین در هارد والت ها و در اسست های دیگه که کسا رفته. به من چی نشون میده؟ به من نشون میده که بازار وضعش خوب است و مردم هی ارزهای دیجیتال
سوال خود خریده رئیس و بالا برده رئیس و این ویدیوی فاینانشال ادوایس نیست، یعنی که ما برای شما مشاور مالی نیستم که کارهایی که میگم شما حتما انجام بدین. فقط جنبه آموزشی داره و این ویدیو تمامش آموزشی است. کاری که میگم انجام ندید لطفا. من داخل توییتر خودم همیشه اخبار یارم میگذارم اینجا. مثلا اخبار قبلی بود در مورد بیت کوین است و بلک راک است که میگه و این سال پیش میگه اشتباه میکردم و اشتباه درک میکردم و حالا میگه باور دارم. I'm not trying to say there's not misuses like everything else, but it is a legitimate financial instrument. و اینجا لری فینک رئیس بلک راک میگه که بیت کوین یک ابزار مالی است و یک دارایی مشروع می باشه. میگه بیت کوین اغلب در زمانهای نگرانی و ترس مورد استفاده قرار میگیره. مثلا زمانی که دولت ها ارزش پول ملی خود را با کسر بودجه زیاد کاهش میده. تورم یعنی ارزش پول پایین میاد و ارزش اینا و به این باور است که بیت کوین طلای پول دیجیتالی است و پول فیزیکی که مثلا طلا داریم و پول دیجیتالی کی است. BlackRock's Bitcoin ETF officially bigger than its gold ETF. ETF بیت کوین بالاتر از در 7 نوامبر 2024 بالاتر از ETF طلا بوده. فقط در یک سال که آمده فعلا میگیرم اینجا. و اینجا بلک راک از هر دو ETF داره، هم طلا داره و هم بیت کوین داره. بلک راک در 20 سال 33.2 میلیارد دلار سرمایه گذاری کرده و داخل بیت کوین فقط در یک سال 57.8 میلیارد دلار سرمایه گذاری کرده. این میلیون نیست، میلیارد سرمایه گذاری کرده که با مردم امریکا ETF سودا بکنه و شیر خود سودا بکنه. و اگر منظور از این نمیفهمین چرا خدر به خریدارایی است، به این معنی است که اینا زیادتر میخوان کنترل کریپتو را پیش خود بگیرن. و یک سوالی که شاید پیش ما خلق شده باشه زمانی که ایتریوم را یا بیت کوین بلک راک میخره و زمانی که اینا ETF ها یارا میخوان بخرن، چرا قیمت بالا نمیره یک دفعه؟ به خاطر که اینا معاملات OTC انجام میدن، یعنی معاملات خارج از بازار انجام میدن. معامله از اینا خرید و فروششون داخل بازار نمی باشه، خارج از بازار می باشه، چون نمیخوان تأثیری بر روی قیمت بگذارن. کوین بیس مثلا زمان به اینا میخره که بازار میخواد نزولی شوه، اینا پول وارد میکنن و خریدای خود انجام میدن. وقتی مردم میترسه پولا را بیت کوین را جمع میکنه و به حساب بلک راک روانش میکنه. این کار است که تیفا انجام، یعنی OTC over the counter انجامش میدن و فشار خرید داخل بازار ایجاد نمیکنن. یعنی نمیبینن که یک کندل بزرگ بالا شده. زمانی اتفاق میفته زمانی که بازار نزولی میشه، کوین بیس بهش اتوماتیک میخره تا اینکه روان میکنه و بازار شور نتن، یعنی که مردم هیجانی نشه کلگی بره بخره قیمت بالا بره، اینا مجبور شون قیمت بالاتر بره نیره بخرن و اینا هدفشون نیست که کاهش بتن تاثیر خود بالای قیمت، که برایشان بصرفه نیست که بیت کوین قیمت‌تر برن بخرن. اینا تا حد امکان میخوان بیت کوین ارزان‌تر از پیش مردم بخرن تا اینکه نزد خود نگاه بکنن و قیمت‌تر پس دوباره بفروشن و این کار است که OTC انجام میده. حالا مثال اگه برای شما بدم، شاید بگید که OTC چی بود، من نفهمیدم که چه قسم بخره بفروشه. حالا فرض کنید یک نفر میخواد که برنج بخره، مثلا میخواد 10 تن برنج یا 10,000 کیلو برنج میخواد بخره و میره داخل مندوی کابل یا مزار یا قندهار یا هر جای هرات میشه و شروع میکنه به خریدن تمام برنجا، چون 10,000 کیلو یا 100,000 کیلو برنج میخواد بخره. اگر ایره بیایه از پیش دکاندارا بخره، خوب متوجه باشین، از پیش دکاندارا اگر بخره، دکاندار دیگه متوجه میشه که بدر یک نفر آمده و شکل دیوانوار برنج میخره و اونا قیمتا را هی بلند میبرن. به خاطر نفر برنج زیاد ضرورت داره، قیمت از پایین، قیمت کم بالا برن میخرن. از دکان به دکان قیمت بلندتر شده میره و مردم عام همچنان متوجه میشن که یک نفر آمده به مقدار بسیار زیاد برنج میخواد بخره و برنج در حال خلاص شدن است. پس چی میکنن؟ مردم هم شروع میکنن به خریدن. این نفر از دکان اول خرید، مردم ها شروع میکنن از دکان پنجم ششم خریداری شروع میکنن. دکاندارا قیمت بلند میبره، مردم عام برنج باز میخرن و این آقام یام میخره. پس چی میشه؟ قیمت برنج بالا میره، به خاطر که برنج دیگه داخل شهر وجود نمیداشته باشه، چون همیشه آقام میره میخره و مردم هم که از خاطر ترس و طمعی که بدون برنج نمانن میرن عاجل برنج میخرن و چی میشه؟ قیمت بالا میره. یا این نفر این کارو بکنه که مثلا این کاری است که داخل مارکت انجام میشه، ولی میتونه بره با یک تجار یا یک نفری که برنج وارد میکنه و شکل عمده بره امروز صحبت بکنه و آقا مثلا نمیخوام قیمت برنج داخل بازار تا بالا بکنم، ولی من از تو میخوام بخرم. میره تو که
وارد که داخل افغانستان آوردی، من مثلا 10 تن برنج نیاز دارم، 10 تن برنج مرا برام از گدامت برام بده و من نمیخوام که دستکاری بکنم قیمت بازاره. پس تجار برش آماده میکنن، برش میگه که خب حالا 10 تن مثلا من ندارم ولی مای دیگه برای 10 تن آماده میسازم، برای این قدر برنج میتم و اینا قرارداد امضا میکنن، پولا را برش میتن و برنجا را بدون از اینکه قیمت بازار را دستکاری بکنن میانیا را میخرن. هر زمان قیمت برنج بالا شد اینا میتونن پس دوباره برنجا را سودا بکنن و این کاری که در توسی انجام میشه. خیلی متوجه باشین. این یک گپ است که شاید در سوشال میدیا زیاد در موردش نخونین، نبینین، چیزایی هست که پشت پرده است و هیچ وقت گل نخورین. و بریم داخل چارت BTC یک ببینیم. البته روان فعلا مثل یک فلگ نزولی است که مثل که اینجا قرار داشته بود. خوب متوجه باشین، اینجا یک فلگ نزولی داد بازار. فلگای نزولی زمانی که با وقوع میپیونده به این مناسبه که بازار میره رو به بالا و بازار چقدر بالا از اندازه که اینجا مثلا اینجا ببینین اینقدر. حالا مثلا من کمتر از اون میگیرم، اینو من در اینستاگرام خودم گذاشته بودم، اینجا ببینین به این اندازه مثلا 88000 که رفت حتی 100000 زد و بعدش فلگ هم براتون میگم که اگه شکستانده شد تا چقدر میتونه که رشد بکنه بازار. ولی ما یک جای نگران کننده ای که برای ما همیشه وقت وجود داشته قیمت بین 77000 تا 80000 است که گپ SME است. گپای SME امروز پر نشه 10 سال بعد پر میکنه، خود 2 سال بعد پر میکنه. اگر روان برای بیت کوین خیلی خراب بشه و هی فروشنده ها زیاد شوه، ما انتظار دارم که قیمت بتونه بیاد تا قیمت 76000 75000 و پول بک بزنه، پس دوباره قیمت بره بالا و بره به طرف 100000 120000 یا این که شروع بکنه از اینجا رو بالا رفتن و در سالهای پیش رو مثلا بتونه که پس این قیمت بیاد. هیچ نوع گارانتی وجود نداره. اگر بیای فلگ که اینجا تشکیل داده فلگ بتونه به این شکل دوامدار کار بکنه، فلگ نزولی مثل دفعه قبل داشته باشه و روند که اینجا آغاز شده بود، خوب متوجه و روند که اینجا آغاز شده بود بالای فلگ ما بگذاریم، قیمت بیت کوین 133000 یعنی بالاتر از 130000 دلار آمریکایی شما خود دیدین یک دانه بیت کوین در ماه پیش روی زمانی که فلگ رو بالا میده شد و بعد ما تاییدی بده. یعنی به این مناسبه که این کارهایی که انجام میتن کارهایی است که مردم برای بفروشه بیت کوین خدا و فایده رو اونا ببره. همون قسمی که برای شما گفتم و قیمت میتونه تا اینجا مثلا تا قیمت 80000 یا مثلا پوینتر 78000 این قیمت ها بیاید کف مکمل گپ SME را پر بکنه و بعدش قیمت بره رو بالا یا اینکه شروع کنه از اینجا رو بالا تا اینکه مردم طمع زیاد بکنن و بیان زیادتر بخرن و اینا یعنی بازار رو دام بکنن. و سال 2025 که در موردش صحبت کردیم چه قسم یک سال خواهد بود از این بازار. فعلا این بازار نزولی نیست، نترسین، ولی بازار نزولی زمانی است که نرخ بره بلند میره و وقت شروع میشه بازار نزولی که بعد رقم هم خرابی میکنه. پس متوجه باشین، حتما پیش از اینکه سرمایه گذاری میکنین حتما برین در موردش تحقیق بکنین، حتما در موردش زیاد بخونین و بعدش برین سرمایه گذاری بکنین. و اینجا میخوایم برای شما بگم اگر شما آموزش ندیدین، یاد ندارین، فقط بیت کوین اتریوم برای شما جالب است و خوب است که سرمایه گذاری بکنین، از کجا میتونین بخرین؟ لینک صرافی بایننس و کیو آر کدش اینجاست، اسکن بکنین یا برین بالای لینکش ثبت نامتون انجام بدین، اونجا میتونین به شکل قانونی و با کارتای بانکیتون بخرین. اگر در افغانستان هستین شما میتونین برین با صرافی های محلی تون که تتر سودا میکنن یا ارزهای دیجیتال با اونا صحبت بکنید تا برای شما پول روان بکنن و تریدینگتون رو آغاز بکنید. و همچنان اگر میخواین فیوچرز بازی بکنین با اون لینکی که ثبت نام میکنین میتونین برین فیوچرزتون رو باز بکنین و فیوچرز ترید بکنین. این در صورت پیشنهاد میشه که شما زیادتر آموزش دیدین و اگر فیوچرز صفحهش باز میکنین برای شما باز نمیشه، شما رفرال کد میخواد، شما سنور 016 نام رو نوشته بکنین باز میشه براتون، برین و کار بکنین و با امید از اینکه پولدار شوین، صحتمند باشین و کنار فامیلتون باشین. الله حافظ نگهدار همتون تا ویدیوی بعد.